سوال شده است که آیا دستها را شستن با آنمون محلولی که در درآمد مسجد در دستهای شما میزنند که در ترکیب اونها سپیرت هست، آیا این به نماز میکند یا نمیکند؟ من مسئله سپیرت را مفصلا در موعظه ها بیان کردم، در تلگرام باشد یا در یوتیوب باشد، رقم 2113 گذاشته است، رقمش را مفصلا بیان کردم. خلاصه اش را میگویم که هر سپیرتی که اون گرفته شده باشد از انگور یا از خرمای عربی، من خرمای عربی برای این میگویم که ما و شما هم خرما داریم، این نه، از خرمای عربی، هر سپیرتی که از این دو چیز گرفته شده باشد اون در حکم عرق هست، در حکم خمر هست و خمر نجیس هست، به نماز میکند. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم حدیث مبارک دارن، الخمر من هاتین الشجرتین، گفت که عرق یا شراب از همین دو چیز، از همین دو درخت می شود، اشاره کردن به درخت انگور و درخت خرما. در مذهب حنفی عرق همون آبی انگور هست، هو النی من ماء العنب اذا غلا و اشتد و قذف بالزبد. لیکن از جهت حدیث که خرما را هم ملحق کرده است، فقها فرمودند که آبی که سپیرتی که از خرما هم تیار می شود اون هم حکم عرق را دارد، حکم شراب را دارد، ناپاک است. باقی سپیرت ها اشربه دیگر بنابر قول امام ابو حنیفه رحمت الله علیه طاهر هستند، نجیس نیستند. حضرت شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی در تکمیله فتح الملهم بسیار مفصلا بحث کردند، می فرماید که بنابر ضرورتی که امروز در دنیا ابتلای عام شده است، پیش از این بیماری هم در وقتی سوزندارو زدن استفاده می شود، برای پس کردن حرارت بدن استفاده برده می شود، می فرماید که سپیرت هایی که از غیر خرما و انگور باشند گنجایش هست که بنابر قول امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فتوا داده شود و فتوا به طهارت و پاکی اونها داده شود که به نماز نمی کند. بنابراین به شک و شبهه دستاتون که وقتی که استفاده بردید فتوای بزرگهای دین هست، دستهای شما یا لباسهای شما به نماز نمی شوند، در دلتان هیچ شبهه باقی نماند.